منم و عهد الستم، نگسستم نشکستم، به خدا غیر خدا را نپرستم. به خدا من پسر شیر خدا، پسر فاطمه هستم. عربیون علویون قرشیون شجری، احدیون بدریون فاطمیون قمری. همه دار و ندارم، همه 72 یارم. به فدای ره جانان منم و سرخی رویم، منم و خون گلویم، منم و هنجر اچن، منم و داغ جوان، منم و خاک بیابان، منم و سم سطور، من و رگهای بریده، منم و قلب دریده، منم و طفل صغیرم، منم و کودک شیرم، منم و دخت اسیرم، منم و حی قدیرم، منم و زخم فراوان، منم و آیه قرآن، منم و زخم زبانها، منم و تیغ و سننها. همه آیید و ببینید مقام و شرف و عزت ما را.